خب، خوش اومدین به این پادکست. امروز میخوام ببرمتون به یه جای خیلی خوب. پس چشماتونو یه لحظه ببندی، خودتونو توی جنگل سرسبز که بارون داره نم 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 میباره تصور کنی. صدای پرنده های عجیب و غریب و خوشگل، رطوبت هوا، بوی خاک بارون خورده، همه چی اوکی. ناگهان یه اتفاق بهترم میفته. از بین شاخ و برگ و گیاها یه جفت چشم خوشگل و کنجکاوم شما رو نگاه میکنن. شما هم به اون چشما نگاه میکنی. چش تو چش. چی کار میکنی؟ آقا یه لحظه استاپ بدین، اجازه بدین. من که خودم راوی و پادکستم، میدونم چه خبر رو فرار میکنم. شما هم تو اون فکر که هستین بیاین بیرون. نه عزیزم، نه فرار کن، قربونت بشم. چون من دارم درباره میمون ها صحبت میکنم. آره، اون دوتا چشم مال میمون ها بوده. میمون ها نزدیکترین حیوونا هستن به ما. دیگه میدونین دیگه 99 و نمیدونم 9 دهم ژنتیکشون مثل ما و. اما نکته اینجاست که شاید فکر کنین که زندگی اونا خلاصه شده تو جستجوی غذا و بالا رفتن از درخت و شیطونی کردن و مثل بقیه جک و جونورایی که توی دنیا هست. اما اینطور نیست. همون جور که ظاهرا شبیه ما هستن، توی زندگی اجتماعیشون هم خیلی شبیه ما هستن. در واقع میتونم به جرئت براتون بگم که تو همین لحظه تو دل جنگل‌های انبوهی که این میمونا توشون حضور دارن، یه بازی قدرت خیلی پیچیده تر از سریال‌های سیاسی که میبینیم، یه درام خانوادگی پر از عشق و حسادت مثل این سریال‌های ترکی و یه سیستم عدالت‌خواهی غریزی البته در جریانه. باورتون میشه؟ باور کنید. تو این پادکست میخوام درباره این مسائل صحبت کنم، البته تو جامعه میمون ها. حالا اینکه میمون ها چه ربطی میتونن به ما داشته باشن، یکی از ربطاش میتونه این باشه که ما از کجا اومدیم، که چیزایی برامون خوب هست. در واقع چه چیزایی با فطرت ما، اون چیزی که میگن فطرت، سازگارتر هست. قطعا اون چیزایی که میمون ها انجام میدن خیلی خیلی ارگانیک و خوب هست اگر که بدونیم حداقل. خب بریم سراغ اصل داستانم. و از کجا میخوام شروع کنم؟ اول میخوام از داغ‌ترین موضوع هر جامعه شروع کنم. این جامعه چه تو ایران باشه، چه تو آمریکا باشه، که من نمیدونم چرا اینقدر به آمریکا علاقه دارم، هر مثالی که میزنم به جز ایران آمریکاست. و چه تو جنگل باشه و در مورد میمون ها باشه. و این موضوع چیزی نیست به جز سیاست و در ادامش میل به قدرت و باز در ادامش توطئه. رسیدن به قدرت تو دنیای شامپانزه ها هم مثل ما آدما یه هنر و یه بازی بسیار پیچیده به تمام معناست. مثل ما آدما تو مراحل اولیه، حالا تو دبیرستان منظورم هست نه تو جامعه، زور و بازو لازم هست. اوکی؟ اما کافی نیست. در واقع رهبر، یا به قول دانشمندان نر آلفا، تو جامعه میمون ها باید یک استراتژیست ماهر هم باشه. نر آلفا باید برای حفظ جایگاهش یه سیاستمدار ماهر باشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه باید با اعضای کلیدی گروهش ائتلاف تشکیل بده. یعنی چی باز؟ یعنی باید بتونه تشخیص بده کیا نفرات مهم هستن، که پرسون ها هستن، و بتونه با اونها ائتلاف و دوستی تشکیل بده. اونا به خوبی میدونن که حمایت ماده ها و نرهای رد بالا چقدر مهمه. پس شروع میکنن به تیمار کردن کیپرسون های میمونی. یعنی چی؟ یعنی شروع میکنن نوازششون. مثل اینه که شما یه نفر رو که نفوذ زیادی داره رو دعوت میکنین به قهوه، یا دعوت میکنین به یه مجلس دوستی، یا میرین با هم پیاده روی. توی دنیای میمون ها تیمار کردن
یا به اصطلاح انگلیسیش میشه گرومینگ، همین نقش رو بازی میکنه و به تدریج اون نر قدرتمند یک ائتلاف قدرتمند از میمونهای قدرتمند دوروبر خودش تشکیل میده که این میمونها همدیگر رو تیمار میکنن، به هم میرسن، هوای همدیگر رو دارن. در واقع دارن به هم میگن تو هوای منو داشته باش، منم هوا تو دارم. نکته اینجاست که رهبر گروه میمونها نر هست و این خیلی جالب هست. دنیای زنانه و مردانه توی میمونها هم وجود داره، یعنی هر جنس، دو جنس نر و ماده، هر کدوم نقش هایی رو به عهده میگیرن که تو اون نقش ها بهتر میتونن کار بکنن و با اون نقش ها راحت تر هستن. حالا در ادامه هم من براتون میگم که چه تمایزهای جنسیتی هم وجود داره. برگردیم سر داستان قدرتمون. پس یه نری که تونسته یه شبکه قدرتمند دور و بر خودش تشکیل بده، حالا باید قدرت خودش رو هم نشون بده. این نمایش قدرت صرفاً یک قدرت جسمی نیست، بلکه باید بتونه بلوفش رو هم بزنه. یه داستان براتون بگم. یه شامپانزه به اسم مایک، این شامپانزه معروفی هست که روش تحقیقات انجام شده، که از نظر فیزیکی هم قوی نبود، یعنی قوی ترین نر گروه نبود، اما یه مغز متفکر نظامی داشت، مثل تو ما آدما که اون نرای رهبر لزوما قوی ترین نرها نیستن و واقعا نیستن. مایی که آدم خوشتیپی هم احتمالاً بود، کشف کرد که اگه 2 تا بشکه خالی نفت رو برداره و به هم بزنشون و سر و صدا راه بندازه و با این سر و صدا بره به سمت رقبای قدرتمندش، اونا از ترس فرار میکنن. و ما فقط با همین نمایش قدرت و با این بلوفی که زد تونست برای سالها رهبر گروهش باقی بمونه. توجه کنید که این یه نمایش ساده هم نبود. یه جنگ روانی تمام عیار بود که هیچ وقت مایک دست خودشو رو نکرد که این بشکه ها هیچ تأثیری توی قدرتش ندارن و مایک شد رئیس گروه. اما این داستان یه بخش تاریک هم داره، نه فقط توی گروهی که مایک توش بود، توی بقیه گروه ها. شامپانزه ها مثل ما آدما استاد فریبکاری هستن. فرانس دووال یکی از بزرگترین نخستین شناسان جهان، نخستی شناسا در واقع درباره گونه‌های به غیر از آدما تحقیق میکنه. داستانی از یه شامپانزه تعریف میکنه که وقتی غذای خوشمزه رو پیدا میکرد و میدونست که ممکنه رهبر گروه اون رو ببینه و ازش بگیرش، خیلی عادی از کنار غذا رد میشد و وانمود میکرد که چیزی ندیده. شاید هم رهبر گروه احساس میکرد با این کارش که خیلی دوستش داره و غذا رو نمیخوره که رهبر معظم میمونها بخورش. اما این میمون ما صبر میکرد تا رهبر حواسش پرت بشه. اگه غذا رو نخورد رهبر، یواشکی بر میگشت و غذا رو بر میداشت و نوش جان میکرد. این توانایی برای پنهان کردن احساسات و نیتها یه مهارت شناختی بسیار پیشرفته است. یعنی حیوانات دیگه این کار رو معمولا انجام نمیدن. شما یه علف بذارین جلوی بز میخورش دیگه ها. اما این مهارت فریب، یه مهارتی هست که ما خیلی پیشرفته‌تر انجامش میدیم توی چاپلوسی برای مقام بالاتر. و طبعا همونجور که انتظارم دارین، وقتی که زمانش برسه، وقتی که اون رهبر سابق، اون سیستم سابق فرسوده بشه، زمان چی هست؟ زمان انقلاب هست، زمان کودتا هست. چه اتفاقی میفته؟ 2-3 تا نر رده پایین تری که از وضعیت ناراضی هستن شروع میکنن یک ائتلاف مخفی تشکیل دادن و این ائتلاف مخفی هست، نر غالب متوجه نمیشه. اونا در سکوت همدیگر رو تیمار میکنن مخفیانه و منتظر لحظه مناسب میمونن و لحظه مناسب که فرا رسید، در یک حمله هماهنگ شده و غافلگیرانه رهبر رو به چالش میکشن و سرنگونش میکنن، یعنی میکشنش در واقع. بعد از سرنگونی رهبر قبلی، مثل تمام انقلاب‌های شکوهمند دیگه توی دنیا، دوران گذار شروع میشه. توی این دوران گذار رهبر باید خیلی سریع جایگاهش رو تثبیت کنه، هم با نمایش و خشونت و هم با دیپلماسی و تیمار کردن اعضای مهم گروه.
دقیقا همون اتفاقی که تو تمام انقلاب‌های موفق دنیا افتاده. این یه چرخه بیرحمانه هست اما هوشمندانه از ظهور و سقوط یک قدرت. حالا بیایم از بحث خشک و خسته کننده سیاست و قدرت و این داستانا فاصله بگیریم تو دنیای میمونا و آدما و بریم چیزی رو بررسی کنیم که چی رو میسازه؟ جامعه رو میسازه. چی جامعه رو میسازه؟ فرهنگ جامعه رو میسازه. نوآوری و سنت و تقابل این دوتاست که فرهنگ رو میسازه. اوکی؟ و نکته جالب اینجاست که توی میمونها جنس ماده این وظیفه رو بیشتر به عهده داره. خیلی جالب هست. اول من بیام یکم فرهنگ رو تعریف کنم. اصلا فرهنگ چی هست؟ فرهنگ یه رفتارهایی هست که از نسلی به نسل دیگه و از طریق یادگیری منتقل میشه. این میشه فرهنگ. اوکی؟ یعنی از طریق ژن منتقل نمیشه. شما مثلا ممکنه توی یک نقطه از ایران فرهنگ خورش سبزی رو به شکلی ببینین و تو نقطه دیگه از ایران خورش سبزی رو جور دیگه درست کنن و این شیوه درست کردن خورش سبزی برمیگرده به فرهنگ اون جامعه. این یه مثال خیلی ساده است که من دارم میزنم و اون جامعه با اون نوع خورش سبزی سازگار هستن. پس از طریق یادگیری و نسل به نسل این فرهنگ منتقل شده، نه از طریق ژن. توی میمون‌ها هم این فرهنگ وجود داره. برعکس تمام حیوان‌ها، توی میمون‌ها و آدم‌ها فرهنگ وجود داره. شاید توی حیوانات دیگه البته وجود داشته باشه، من نمیدونم. یه مثال بزنم. یه روز یه میمون ماده جوون باهوش احتمالاً خیلی خوشگل، به قول این نسل زد و هیولای امروز در و داف و این داستان‌ها، به اسم ایمو یه کشف جالبی میکنه. کشف میکنه که اگه سیب زمینی ها رو تو آب بشوره هم تمیز میشن هم طعم بهتر و شیرین‌تری پیدا میکنن. سیب زمینی ژاپنی منظورم ها. ژاپنی‌ها شیرینش سیب زمینیشون باشه، عرق هم درست میکنن ضمن. اگه نمیدونی اسمش هم ساکیه. ساکی رو از برنج و سیب زمینی درست میکنه. خب برگردیم به بحثمون. وقتی این کشف رو میکنه اول همبازی ها و مادرش از اون تقلید میکنن. بعد کم کم این رفتار تو کل گروه پخش میشه. چند سال بعد شستن سیب زمینی میشه یه سنت حسنه تو اون گروه. اما نکته جالب اینجاست که میمونهای مسن و نرهای غالب و میمونهای مسن، یادتون باشه، یعنی قدرت مادر انسانیش میشه قدرت و پیرمرد پیرزنایی که مدافع سنت هستند. آخرین کسایی بودن که این نوآوری رو پذیرفتن. انگار این دو گروه در برابر تغییر مقاومت میکردن و چقدر شبیه جوامع انسانی. توی جوامع انسانی هم همین هست. معمولا جوانترها پذیرای ایده های جدید هستند و نسل‌های قدیمی‌تر به سنت ها پایبند میمونن و حکومت ها مدافع سنت ها هستند. و یه نکته خیلی جالب وجود داره که من تو تمام مثال‌هایی که برای بحث فرهنگ توی میمون‌ها دیدم، میمون‌های ماده بودن که یک فرهنگ رو ایجاد می‌کردن، بست می‌دادن و آموزش می‌دادن به نسل بعد. ولی یه تفاوت هست بین در واقع جامعه میمون‌ها و آدم‌ها. توی آدم‌ها تولید فرهنگ منحصر به جنس ماده انگار نیست. هرچند که وقتی که یک زن یک شعر رو میگه، یه ترانه رو میخونه، احتمالاً یک بازیگری رو انجام میده، خیلی تأثیر بیشتری داره. قطعا توی آدما توی بحث قدرت همین تفاوت رو میبینید. دیگه لزوما مردها نیستن که اون نر غالب هستن. اما وقتی که یک مرد به عنوان نر غالب قدرت رو پیدا میکنه، انگار سیستم بهتر جلو میره. نمیدونم، این برداشت شخصی من هست و من معتقد هستم که زنها و مردها، ماده‌ها و نرها کارکردهای متفاوت دارن که در کنار هم اگر که قوانینی وجود نداشته باشه خودشون میتونن به حالت بهینه برسن. مثال‌ها از بحث فرهنگ توی میمون‌ها خیلی زیاد هست. مثلا براتون بگم که توی آفریقا تحقیقاتی کرده بودن درباره میمون‌ها. توی یک گروه، توی قبیله از میمون‌ها آجیل پیدا می‌کردن، یعنی دونه‌هایی که مغز داشته باشه. که از سنگ استفاده می‌کردن برای شکستن آجیل و این کشف دوباره مجدداً ماده‌های میمون‌ها این کشف رو انجام دادن و منتقل می‌کردن.
اما توی گروهی که تو همون ناحیه زندگی میکردن 2-3 کیلومتر اونورتر همچین تکنولوژی رو نداشتن، همچین فرهنگی رو نداشتن که نسل به نسل منتقل بکنن. عوضش مثلا یه چیز دیگه ای داشتن، مثلا چوب داشتن و چوب رو فهمیده بودن که میتونن از این چوب برای بیرون کشیدن موریانه ها و خوردنشون استفاده کنن. پس مجموعاً اینا میشن چی؟ فرهنگ های محلی میمون ها. درست مثل لهجه‌های مختلف ما، آداب و رسوم مختلف ما تو شهرهای مختلف یا کشورهای مختلف، اینها رو هم ما میتونیم به عنوان فرهنگ‌های مختلف میمون‌ها در جوامع مختلفشون در نظر بگیریم. خب تا تو بحث فرهنگ هستیم یه نکته دیگه هم بگم که مجموع مطالعاتی که من داشتم من رو به این نتیجه رسوند که توی جوامع میمون‌ها و احتمالاً آدم‌ها هر از گاهی یک چهره‌های بزرگی پدید می اومدن که تغییراتی رو توی فرهنگ جوامع ایجاد می‌کردن و این فرهنگ و تغییرها نسل به نسل بعدها منتقل شده. مثلا این خانم ایمو یکی از کشفاش این بود که براتون گفتم سیب زمینی رو تو آب میشوره. تنها کشفش نبود، کشفای دیگه هم داشت. یک کشف دیگهش این بود که محققا آمدن خب دیدن گفتن اوه عجب این خانم خوبیه، اومده همچین کاری رو تونسته انجام بده، یه تغییر توی فرهنگ مردم ایجاد کرده. اومدن یه تست دیگه انجام دادن، اومدن و یه مقدار گندم رو روی ساحل شنی ریختن تا ببینم میمون‌ها اونو چطور جدا میکنن و ایمو چه کار میکنه توی این قضیه. به هر حال جدا کردن دونه‌های گندم از شن قاعدتاً کار خیلی سختی باید باشه. اما ایمو یه راه حل خلاقانه پیدا کرد. باز هم ایمو خیلی جالب هست. اون اومد یه مشت مخلوط شن و گندم رو برداشت و توی آب ریخت. شنا سنگین بودن، ته‌نشین میشدن، اما گندم ها روی آب شناور میموندن و اون به راحتی جمعش میکرد. این یه جهش فکری بود دیگه. این از سیب زمینی خیلی اونورتره. این یک جهش تکنولوژیک جدید بود و میمون‌های دیگه هم کم کم یاد گرفتن. اول از دوستاش و بعد حلقه‌های بزرگتر و یاد گرفتن که اینجوری گندم رو از شن جدا بکنن. نتیجه که من میتونم اینجا بگیرم اینه که انقلاب‌های فرهنگی توی جامعه اگر قرار باشه اتفاق بیفته باید توسط خانم‌ها اتفاق بیفته. خیلی موثرتر هست، احتمالاً هم خودشون راحت‌تر هستن، هم توسط نرها حمایت میشه. و البته این قضیه نیازمند ظهور چهره‌های بزرگ هست در جوامع که همیشه هم بوده، پیش میاد و پیش اومده و پیش خواهد اومد که چهره‌هایی ظهور میکنن و ایده‌هایی رو مطرح میکنن که در نهایت منجر به تغییرات انقلابی و شگرف در فرهنگ جوامع میشه. مثل کاری که خانم ایمو کرد در جامعه میمونی خودش در ژاپن. خب حالا بیایم سراغ لطیفترین بخش جامعه میمون‌ها و آدم‌ها، در واقع انسانی‌ترین بخش جوامع ما که چی هست؟ اخلاق هست، همدلی هست و عدالت هست. ما تو مدت‌ها فکر می‌کردیم که اخلاق و حس عدالت فقط مخصوص انسانه. اما تحقیقات نشون داده که ریشه‌های این رفتارها در نخستی‌سان‌ها هم وجود دارن. یه آزمایش معروف توی میمون‌های کاپوچین این موضوع رو به زیبایی نشون میده. آزمایش چی بود؟ تو این آزمایش 2 تا میمون تو قفس‌های کنار هم قرار گرفتن و برای انجام یک کار ساده به عنوان پاداش بهشون خیار میدادن. هر دو خیلی خوشحال میشدن. خیار رو میگرفتن و پوست نکنده تناول میکردن. اما در مرحله بعد اومدن یه کار دیگه کردن. در مرحله بعد وقتی که میمونا اون کار رو انجام میدادن به یکی از میمونها به جای خیار انگور دادن. یه جایزه خیلی بهتری بود دیگه. میمون دوم این صحنه رو میدید و دوباره در مقابل همون کاری که انجام میداد بهش خیار میدادن. میمون عصبانی میشه. اون خیار رو به سمت آزمایشگر پرت میکنه و قفس رو شروع میکنه تکون دادن و نشون دادن علائم عصبانی شدن. این رفتار یه پیام واضح داره دیگه. داره میگه این عادلانه نیست. پس میمون‌ها یه درک غریزی دارن از انصاف، از عدالت. اونا برای رسیدن به عدالت حاضرن از یک پاداش و یک حق خودشون اگر منصفانه نباشه صرف نظر کنن و اعتراض کنن. فقط برای اینکه به نابرابری اعتراض کرده باشن. این رفتار در واقع سنگ بنای اولیه سیستم‌های اخلاقی و عدالت تو جوامع انسانیه.
همچنین علاوه بر این بحث عدالت محوری، میمون‌ها پاسخ متقابل رو هم بلدن درکش میکنن. پاسخ متقابل چیه؟ یعنی مثلا محبت تو رو من جبران میکنم. اوکی؟ یه همچین چیزی، یه همچین مفهومی داره. اگه یه جا توی درگیری، توی دعوا بهم کمک کنی، منم فردا بهت کمک میکنم. اگه نکنی من بهت کمک نمیکنم. یعنی میمون ها هم به صورت اولیه یه حساب کتاب اجتماعی دقیقی تو دل خودشون دارن و همدلی اونا هم فقط توی دلداری دادن بعد از دعوا نیست، توی دعوا کمک میکنن به هم دیگه. و یه نکته خیلی جالب این که متاسفانه دانشمندان امروز همه چیز رو به شکل ژنتیکی یا یک سری قواعدی که با ریاضیات بشه بیانش کرد یا با تحقیقاتشون در واقع بشه بیانشون کرد تعریف میکنن. اما رفتارهایی تو شامپانزه وجود داره که به عنوان موجودات ابتدایی تر از انسان خیلی جالب هست. مثلا اگر که یه شامپانزه پدر و مادر خودش رو از دست بده، یه بچه شامپانزهای دیگه که حتی هیچ نسبت فامیلی هم با بچه یتیم، یعنی شامپانزه یتیم ما ندارن، اون رو به فرزندی قبول میکنن، ازش مراقبت میکنن و بهش غذا میدن، اونو با خودش هم میکنن تا بزرگ بشه. این در واقع فقط میشه در چارچوب فداکاری توصیفش کرد. این کار هیچ سود ژنتیکی مستقیمی خب براشون نداره، برای اون فرد نداره. این در واقع تمام تئوری های بازی ها رو که روانشناسا درباره در مورد توجیه رفتارهای انسانی به کار میبرن رو زیر سوال میبرن. نه فردا قراره کسی براشون جبران کنه، نه سود ژنتیکی داره، نه همه دلایل دیگه که میارن برای این کار. هیچ چیزی نیست به جز شفقت، فداکاری. یکی از رفتارهای دیگه حیوان‌ها که باز شگفت انگیز هست، نقش صلح‌بانشون هست یا پلیس توی بود. معمولا یه نر یا ماده، هر دو نقش این کار رو انجام میدن. رد بالا و با تجربه این کار رو به عهده میگیرن، این مسئولیت رو به عهده میگیرن. وقتی میبینن که دو عضو ضعیفتر با هم درگیر شدن، وارد عمل میشن. اما این بار برخلاف بقیه، نه برای اینکه طرف یکی رو بگیرن یا شروع کنن تشویق یا جیغ کشیدن یا بازی کردن، بلکه برای این وارد میشن که دعوا رو تموم کنن و آرامش رو به گروه برگردونن. اونا میفهمن که ثبات و صلح در جامعه به نفع همه است و این هم شکل ابتدایی از قانونگذاری و حفظ نظم اجتماعیه. خب پس دیدیم که تو دنیای میمون‌ها هم سیاست وجود داره، فرهنگ وجود داره، عدالت وجود داره، همدلی وجود داره، توطئه وجود داره، خیانت وجود داره، همه چی وجود داره. اما تفاوت اصلی پس کجاست؟ ما با میمون‌ها کجا تفاوت داریم؟ چرا ما تو خونه‌های قشنگ زندگی میکنیم ولی اونا تو جنگل دارن زندگی میکنن؟ دو تا تفاوت داریم ما با هم دیگه، خیلی تفاوت‌های جالبی هست. این دو تا تفاوت ما، یکی داستان گفتن هست، قدرت داستان گفتن هست و یکی قدرت تفکر انتزاعی ما هست انسان‌ها که اونها خیلی خیلی کمتر دارن. همکاری تو میمون‌ها هر چقدر هم پیچیده باشه، محدود به اعضایی که همدیگه رو میشناسن، نه بقیه. اما انسان‌ها یه توانایی جادویی دارن. توانایی دارن که با میلیون‌ها غریبه هم همکاری کنن و این توانایی باز از قدرت زبان و داستان سرایی انسان‌ها میاد. میمون‌ها هم میتونن صحبت کنن با کلمات ابتدایی، اما قدرت داستان سرایی ندارن. ما با زبانمون فقط اطلاعات رو منتقل نمی‌کنیم. ما واقعیت‌های خیالی خلق می‌کنیم. مفاهیمی مثل پول، مثل شرکت، مثل ملت، مثل نژاد، مثل دین، مثل حقوق بشر، حتی حقوق بشر. اینا چیزایی هستند که در دنیای فیزیکی وجود خارجی ندارن. اینا رو ما ساختیم. این داستان‌ها رو ما انسان‌ها ساختیم. اینا داستانایی هستن که ما ساختیم و به صورت دست جمعی همگی باور کردیم. یه شامپانزه هرگز نمیتونه یه موز رو بده شامپانزه غریبه‌ای و مثلا به جاش یه تیکه کاغذ بی‌ارزش بگیره، مثلا که ما بهش میگیم پول در واقع، و باور کنه و بتونه باور کنه که بعدا میتونه با اون کاغذ مثلا 10 تا موز دیگه بخره. هیچ وقت این باور رو نداره. اما ما این کار رو هر روز داریم انجام میدیم.
همین داستان‌های مشترکه که به ما اجازه داده و میده که سیستم‌های حقوقی و اخلاقی انتزاعی خودمون رو بسازیم. انتزاعی یعنی چی؟ یعنی چیزی که تو واقعیت میتونه وجود نداشته باشه، مثل این مثال‌هایی که زدم دیگه درباره اخلاقیات و قوانین تو دنیای میمون‌ها نانوشته هست، نمیتونن بنویسنش و بر اساس روابط مستقیم شکل میگیره. اما ما قانون اساسی می‌نویسیم، ما دادگاه تشکیل میدیم و بر اساس اصولی که هرگز نویسنده‌شون هم ندیدیم داریم قضاوت میکنیم و زندگی میکنیم. اما این میمونا باید ببینن اون جنس رو که بتونن کار انجام بدن. پس دفعه بعد که تو آینه خودتون رو نگاه کردین، به جایی که بگین چرا من دارم پیر میشم و نمیدونم شده خوشگلی و خوشتیپمون دارم از دست میدم، و به جای اینکه فقط چهره امروزتون رو ببینی، به اون گذشته چند میلیون سالتون هم فکر کنی که تو عمق وجودتون جریان داره. اون میل به قدرت، اون نیاز به دوستی، اون خشم از بی‌عدالتی و اون گرمای شفقت، همه میراثی از اجداد ماست که روزی روی درخت زندگی میکردن. خیلی ممنون که همراه من بودید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.